سلام عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه سوم شرح گلشن راز. جلسه اول و دوم به دیباچه و مقدمه گذشت. این جلسه سوال و جواب اولی که در این منظومه مطرح شده مورد بحث قرار میگیره و سوال در مورد فکر هست، در مورد تفکر هست. جزئیات فراوانی در ضمن خودش خواهد بود، من هیچ مقدمه رو ذکر نمی کنم. ما این جلسه اگر خدا بخواد 40 بیت رو میخوام بحث بکنم، شرح ابیات 70 تا 110. لذا کمی حوصله داشته باشید، چون بحث اگر وسطش رها کنیم منقطع میشه و میرم تا آخر بحث همین سال اول. در متن اگر مطالعه کرده باشید تمثیل هم اومده، این تمثیل جزء سال اوله، جزء جواب اوله، لذا بحث متفاوت نمیشه. بحث با این بیت شروع میشه، بیت 70. نخست از فکر خویشم در تحیر، چه چیز است آن که خوانندش تفکر. این بیت متعلق به شیخ محمود شبستری نیست، این متعلق به سوال کننده از سید حسینی هروی که توصیفش در جلسات پیش گذشت. بیاد داشته باشید سوالاتی رو از خراسان ایشون روانه تبریز کرد و 28 بیت مجموعه سوالاتش بود که 4 بیتش متعلق به بحث امروزه. شبستری فقط بیت اولش رو اینجا نقل کرده، 3 بیت دیگرش رو نیاورده، لذا من هر 4 بیتش رو اینجا میخونم که در متن نیامده ولی در به اصطلاح در توضیحات این کتاب میشه پیداش کرد. ز اهل دانش و ارباب معنا، سؤالی دارم من در باب معنا. ز اسرار حقیقت مشکلی چند، بگویم در حضور هر خردمند. نخست از فکر خویشم در تحیر، چه چیز است آن که گویندش تفکر. چه بود آغاز فکرت را نشانی، سرانجام تفکر را چه خوانی. من از اهل دانش و ارباب معنا سوالی دارم، این سوالم درباره معناست، درباره معنای تفکره. از اسرار حقیقت من چند مشکل دارم، میخواهم در حضور این خردمندان این سوالات رو مطرح بکنم. ابتدا از فکر خودم در حیرتم. آنچه که نامش را تفکر گذاشتن چیست؟ تفکر با چه شروع می شود و با چه خاتمه می یابد؟ توی کتاب‌های کلامی اگر مطالعه کرده باشید بحثشون در مورد فکر و نظر شروع میشه، چون میخوان برسن در باره خداوند صحبت بکنن. اول این که آیا فکر کردن و بحث کردن، استدلال کردن درباره خدا لازم است، واجب است یا نه. لذا از فکر شروع میکنن. مثلا تو کتابای حدیثی ما از عقل شروع شده، بالاخره از یه جا باید شروع کرد، یا باید از عقل شروع کرد، یا باید از علم شروع کرد، یا باید از فکر شروع کرد. یک راست نمیشه رفت سراغ خود توحید یا سراغ خود خداشناسی یا هر بحث دیگری. به نظرم بحث فکر شروع خیلی خوبی محسوب میشه. چرا فکر به طور کلی 2 تا رویکرد در این ابیاتی که در پیش خواهیم داشت در موردش مطرح میشه. یکی رویکرد فلسفی است، دیگری رویکرد عرفانی است. رویکرد فلسفی که ایشون اون رو تضعیف میکنه، نقدش میکنه، اشکال داره، اینه که انسان مجهولی داره که اون مجهول مطلوبش هست و یک مبادی معلومی داره، از اون مبادی معلوم به سوی اون مجهول حرکت میکنه. این حرکت رو بهش میگن تفکر. پس تفکر یک مجهولی هست، ما با شناخت اون مجهول در نظر میگیریم که چه مبادی معلومی متناسب با این مجهول هست، اونها رو نشان میکنیم، میریم سراغ اون مبادی معلوم، دوباره از اون مبادی معلوم برمیگردیم به سوی مجهول، مشخص میشه، مجهول برامون حل میشه، مشکلمون باز میشه، دیگه مشکلی نیست، میفهمیم معلوم مجهول معلوم میگردد. این توی مباحث فلسفی است. اما در مباحث عرفانی مسئله دیگری است، یعنی این که از کثرت به سوی وحدت برویم و
بفهمیم، درک بکنیم که ما عدمیم، او وجود است. ما صرفاً مظهر وجود واحد هستیم. ما کسراتیم و وجود حقیقی نداریم. اگر این رو کشف کردیم میشه ما فکر کردیم. خب دو تا اصلا مطلب متفاوته، اسم مشترک دارند اما معنای متفاوته. این جزئیات رو شما تو ابیات بعدی خواهید شنید. این فقط کلیتش بود که گم نشیم که دنبال چی میگردیم. من حرف آخر اول زدم، به معنای فکرم اول تعریف کردم برای شما، ولی از زبان شبستری بشنوید. حالا از اینجا ایشون جواب شروع میکنه. از اینجا به بعد اشعار شیخ محمود شبستری. مرا گفتی بگو چه بود تفکر، که از این معنا بماندم در تحیر. تو از به من گفتی که بگویم تفکر چیست. چه بود یعنی چه بود، تفکر چیست، که از این معنا، از معنای تفکر حیران مانده ای، سرگردان مانده ای. به بیان دیگه ایشون سوال رو یه بار دیگه تکرار کرد، توی بیت اخیر یه بار تکرار کرد. وقتی این کارو میکنیم برای اینکه شنونده رو شایق با شوق بیشتری بحثمون رو دنبال بکنن. تفکر رفتن از باطل سوی حق، به جز و اندر بدیدن کل مطلق. این اولین الواقع معنایی که ایشون برای اولین جوابی که میخواد بده. تفکر رفتن از سوی باطل به سوی حق است. جزو را در کل مطلق دیدن است. دو تا مطلب در مصرع اول و دوم اشاره میکنه. اما در مصرع اول این همون معنای عرفانیه، معنای عرفانی تفکر از باطل به سوی حق رفتن است. باطل یعنی عدم، ما عالم کسرات، حق تنها وجود واحد خداوند که ما مظاهر او هستیم. تفکر عرفانی رفتن سالک با اون سیر کشفی خودش از کسرات و تعینات به سوی حق یعنی وحدت مطلق است. تعریف کرد، جواب داد به مسئله. مصرع دوم اشاره داره اون اولی فی الواقع باطل به سوی حق در حق فانی می شود، اون کسرات در وحدت حقیقی فانی می شوند. مصرع دوم اشاره به بقاء بالله داره. اولی فناء فی الله بود، دومی بقاء بالله. چطور؟ هر جزئی را در کل مطلق دیدن، یعنی این که اشیا را چه در غیب چه در شهادت مظهر یک حقیقت ببیند. اون حقیقت کل مطلق است. اون کل مطلق خداوند است، وجود مطلق است و ما اجزا هستیم. این جزء و کل منطقی نیست. مثل این نیست که ما بگیم مثلا این دست جزء بدن من است، اینجوری نیست. اینجا این جزء مظهر کل است، نشانه کل است. این کثرتی است که ما را میباید به سوی آن وحدت حقیقی برساند. تفکر این است که تو بدانی مظهری بیش نیستی، تو فقط نشانه او هستی، هرچه هست اوست و تو هیچی. این میشه تفکر عرفانی. تفکر رفتن از باطل سوی حق، به جزو اندر بدیدن کل مطلق. کل مطلق وجود واحد حقیقی. اجزا هم همه مظاهر هستی، تعینات، کسرات که ما باشیم. اینو توی این 40 بیت بیشتر توضیح میده. الان اجمالش بود، حالا تفصیلش هم میشنویم. حکیمان کاندرین کردند تصنیف، چنین گویند در هنگام تعریف. حکیمان یعنی فلاسفه، یعنی ارباب عقل و استدلال، همونها که پایشان پای استدلالیان چوبین بود، همونها که قرار اینجا نقد بشن، همون شیوه اول تفکر. حکیمان فلاسفه کاندرین کردن تصنیف در این موضوع، یعنی در موضوع فکر تصنیف هایی کردند، کتاب هایی نوشتند، تألیفاتی کردند. در هنگام تعریف
چنین میگویند. در هنگام تعریف تفکر این مقدمه است، چنین میگویند. 2 نقطه، حالا بیت بعدی میگه چه میگویند. پس حکیمان کاندرین کردند تصنیف، چنین گویند در هنگام تعریف، که چون حاصل شود در دل تصور، نخستین نام وی باشد تذکر. که چون در دل تصور حاصل شود، نام این تصور تذکر خواهد بود. پس ما یادمون باشه تفکر فلسفی رو گفتیم رفتن از معلوم به سوی مجهول، اون حرکت آخریش از مبادی معلوم به سوی اون مطلوب مجهول. خب حالا چه کار باید بکنیم؟ اینجا یه بحث دل مطرح میشه، بحث فلسفی دیگه، حکیمان. اینجا دیگه بحث عرفانی که نیست تو این چند بیت. این دل اینجا یه نفس ناطقه، یعنی قوه عاقله، همونی که ادراک عقلی میکنه، محل تفصیل معانی که معانی رو ما درش ادراک میکنیم. تصور چیه؟ تصور به زبان فلاسفه و منطقیون صورت حاصل از شی در ذهن انسان است. یعنی من مثلا وقتی میخوام در نظر بگیرم، میپرسید مثلا دایناسور چیست مثال، خب شما باید یه تصوری داشته باشی از مسئله، یه چیزی تو ذهنت میاد، این صورتی که از آن امر پرسیده شده در ذهنت حاصل می شود، بعد میگردی تو ذهنت ببینید چه مفاهیمی، چه تصوراتی به این مجهول تصوری نزدیکتره، اونا رو پیدا میکنی. مثلا میگی حیوان است، گیاه است، جماد است، چیست؟ میگی حیوان است. خب حیوانها رو باز تجزیهش میکنه تو ذهنت تا بالاخره میگی این مثلا یک حیوان قدیمی است. فرض بکنیم اینجوری مسئله حل شد. پس این صورتی که در ذهن انسان حاصل میشه یا به ذهن انسان خطور میکنه، این تصور اولیه رو بهش میگن تذکر. تذکر یعنی یادآوری، یعنی چیزی که میدانستیم ولی به آن التفات نداشتیم. در این مباحث منطقی همیشه علمی که ما به عنوان مجهول بهش میرسیم در نهایت درک میکنیم این مطلب جدیدی نیست، ما بهش التفات نداشتیم، میدانستیم. تنها کاری که این تفکر کرد اینه که میگه یادته آن چیزی که میدانستی جواب این مسئله است. تو نمیدانستی که این جواب است، آن را میدانستی. تو حیوان قدیمی رو میشناختی اما نمیدانستی حیوان قدیم نامش مثلا دایناسور است، حالا دانستی. برای توی تصدیقات منطقی هم همین هست، یعنی باید حتما یه امری را بدانیم. اگر مجهول مطلق باشه، ما هیچی ندانیم، نمیتونیم اون رو کشفش بکنیم، نمیتونیم اون رو بازش بکنیم. اون وقت به این حیثیت این تصوری که منجر به حل مجهول شده است تذکر نامیده میشه. پس تذکر یعنی تصوری که معطوف به حل مجهول ماست. چرا بهش میگیم تذکر؟ برای که یادآوری میکند که ما میدانستیم و اگر نمیدانستیم ما نمیتونیم حل بکنیم. لذا ببینید تو همین حتی علوم علم امروز کامپیوتر چه کار میکنه؟ در فاصله بسیار کوتاه زمانی اون مجهول رو که بهش میده به داده های که داره وصلش میکنه و اون مجهول رو تبدیل به معلوم میکنه. ذهن انسان هم همچه کاری میکنه. پس باید یه داده های داشته باشیم، اون داده ها هم تذکره. داریش، نمیدونستی داری، حالا میفهمی داری. با این سوال میفهمی داری، پس متذکر میشه. این میشه تذکر. که چون حاصل شود در دل تصور، نخستین نام وی باشد تذکر. پس تذکر یه نوع تصوره، اما تصور با این نکاتی که ذکر شد. حالا یه نام دیگه هم داره، صبر بکن گیج نشید، 2 تا نام با 2 حیثیته. همین تصور که یه اسمش تذکر بود. و دو چون بگذری هنگام فکرت، بود نام وی اندر عرف عبرت. فارسی میگیم عبرت. عبرت از عبوره. خب همون اسم دیگهش. پس یه اسمش
یه اسم اون تصور، تذکر، توضیحش دادم. یه اسم دیگه هم داره، عبرت، عبور کردن. و چون از آن هنگام فکر کردن بگذری، از آن امر معلوم، از آن تصور معلوم هنگام فکر کردن بگذری، نام وی در عرف عبرت است. یا حالا فارسی عامیانش بخوام بگم عبرت است، یعنی عبور کردن است. این همون تذکر است، همون تصوره است، منتها حیثیت اولش یادآوری معلومات گذشته بود، حیثیت دومش عبور کردن برای رسیدن به مجهول است. پس به هر دو بالاخره یه تصوری است با دو نام، یکیش تذکر، دیگریش عبرت. تصور کان بود بهر تدبر، به نزد اهل عقل آمد تفکر. تصوری که به قصد تدبر و استعلام از مجهول، شناخت مجهول حاصل شده بود، در نزد اهل عقل، استدلالیان، فیلسوفان، منطقیون، نامش تفکر است. نزد اهل عقل یعنی اهل فلسفه، آن تصوری که برای تدبر بود، یعنی برای یافتن مجهول، همون مجهولی که مطلوب ما بود، سال مسئلمون بود، این نزد ارباب استدلال تفکر نامیده می شود. پس تفکر چیست؟ تا این ابیات ما تا کنون یک دورنمایی از تفکر فلسفی رو به دست آوردیم، هنوز تموم نشده. ز ترتیب تصورهای معلوم، شود تصدیق نامفهوم مفهوم. این داده هایی که ما داریم، هم که تذکر اسمش بود، همینطوری بی ترتیب و فله‌ای که ما رو به مجهول نمیرسونه. باید یه ترتیبی بینشون باشه، باید نظمی داشته باشن. اگر اون نظم پیدا کردن، هر کسی جای خودش قرار گرفت، اون وقت این میتونه مجهول رو حل بکنن. ز ترتیب تصورهای معلوم، از ترتیب تصورهای معلوم، همون که تذکر بود، همون که عبرت ازش کردیم، شود تصدیق نامفهوم مفهوم. تصدیق امر مجهول معلوم می شود، یعنی با این راه مجهول تبدیل به معلوم می شود. مفهوم اینجا تبدیلش بکن به معلوم. نامفهوم یعنی نامعلوم، نامعلوم یعنی مجهول، یعنی مجهول معلوم می شود. خب اینجا یک ظریفه هست، یک نکته ظریفی هست، کمی از سطح بحث کمی بالاتر میره، ولی خب بالاخره اینجا ایشون گفته. ببینید در علم منطق تصور از تصور حاصل میشه، تصدیق هم از تصدیق حاصل میشه. تصور یعنی به اصطلاح مفهوم، خب توش گزاره نیست، اصل نیست، صرفاً یه مفهومه، من میخوام اون مفهوم رو کشف بکنم. در تصدیق الف ب است، جیم دال نیست، این میشه تصدیق. اما در تصور، تصور الف، تصور ب، تصور جیم، تصور دال، این تصورات از تصورهای دیگر به دست میاد. هیچ وقت از تصدیق دیگری تصور به دست نمیاد و برعکس. به عبارت دیگر، مبادی تصوری تصور است، مبادی تصدیقی تصدیق است. آیا تصدیق از تصور به دست میاد مستقیم، نه اینکه از مقدماتش باشد، یا تصدیق از تصور و تصور از تصدیق به دست میاد؟ در منطق پذیرفته نیست، دلیلی هم برش اقامه نشده، اما این دوتا همسنخن، یعنی تصور از تصور، تصدیق از تصدیق. حالا این شعر رو نگاه کنید، این شعر یه اشکال منطقی داره. میگه از ترتیب تصورهای معلوم تصدیق نامفهوم مفهوم میشود، یعنی تصدیق از تصور به دست اومد و این درست خلاف نظر منطقیونه. برای همین محمد لاهیجی شارح این گلشن راز که اونم قرن هفتم بوده، خودش عارف بوده،
گفته با تصدیق رو تو مصرع دوم تصدیق لغوی معنا کنیم، نه تصدیق منطقی، تا مشکل نشه و الا به همین مشکل دوچار میشیم. پس اشکال اگر از ترتیب تصورهای معلوم امر نامفهوم به مفهوم می شود، تصدیق نامفهوم مفهوم می شود، یعنی تصدیق از تصور به دست می آید. حالان که در منطق چون این امری پذیرفته نشده، برای که به این عویصه دوچار نشیم میگیم منظور ایشون از تصدیق در مصرع دوم تصدیق منطقی نیست، تصدیق اصطلاحی نیست، تصدیق لغویه، یعنی علم، یعنی اطلاع، نه اون تصدیق مقابل تصور که اون مشکلات براش پیش بیاد. حالا این پرانتز رو بسته، اگه خیلی متوجهش نشده اشکال نداره، این یه نکته منطقی بود که این توش ذکر کرده بود رو بگذاریم. بیت 78 مقدم چون پدر تالی چو مادر، نتیجه چیست فرزند ای برادر. بس رفت مسائل خانوادگی. حالا اینجا البته هنوز تفکر هستیم ولی تمثیلش تمثیل خانوادگیه. اینجا چند تا اصطلاح منطقی داره: مقدم، تالی، نتیجه. وقتی قیاس شرطی باشه، اگر الف ب باشد و ب جیم باشد، آنگاه الف جیم است. خب این به گزاره اول میگن مقدم، به گزاره دوم میگن تالی. نتیجه هم که معلومه از نتیجه اون هست. اگر الف ب باشد و ب اگر به جیم باشد، آنگاه الف جیم است. خب اون میشه نتیجه. مقدم، تالی، نتیجه. اینجا مرادش فقط مال قضایای شرطی نیست، تو قضایای حملیه هم، قضایای حملیه نوع که شرطی نباشه. مثل چی؟ الف ب است، ب جیم است، پس الف جیم است، هیچ اگر و مگری هم توش نبود، شرطی توش نبود. مقدم و تالی که اینجا به کار برده به طور کلی یعنی قضیه اول، قضیه دوم. به زبان منطقی ها یعنی صغرا و کبرا. صغرا و کبرا اسم خانمی نیست اینجا یعنی چی؟ یعنی مقدمه اول، مقدمه دوم، نتیجه. شما هر استدلالی میکنید چون که میگید بدیدش دسته منطقی بلافاصله تبدیلش میکنه به الف ب است، ب جیم است، پس الف جیم است. این خیلی راحت به تبدیل میشه. حالا اینجا منظورش از مقدم و تالی به طور کلی صغرا و کبراست، به طور ساده بگیم، نه فقط تو قضایای شرطی و قضایای حملی هر دو. بنابراین میگه مقدمه اول مثل پدره، مقدمه دوم مثل مادره، نتیجه مثل بچه شونه. فهمید ای برادر؟ حالا اینجا برادرش هم به خاطر که پدر و مادر رو آورد لازم بود یه برادرم پیدا بشه گفت ای برادر، ولی برادر اینجا هیچ کار است. مقدم چون پدر یعنی صغرا یا قضیه اول مثل پدر است. تالی چو مادر، تالی یعنی مقدمه دوم یعنی کبرا، یعنی اون گزاره دوم، این مادر است. از ازدواج مقدم و تالی، مقدمه اول و مقدمه دوم، میدونی نتیجه چه میشود؟ نامش میشود فرزند. فرزند البته منطقی که میشه نتیجه اسمش هم نتیجه است اونجا. این نتیجه مقابل نبیره و ندیده نیست. اینجا نتیجه دقیقاً یعنی همونی که بعد از مقدم و تالی یا صغرا و کبرا حاصل میشود. ای برادر، این هم منظورش اینجا. خب حالا داریم کم کم به اواخر قسمت فلسفیش میرسیم. ولی ترتیب مذکور از چه و چون بود محتاج استعمال قانون. ولی این ترتیب ذکر شده در مقدم و تالی، در صغرا و کبرا، در مقدمه اول و مقدمه دوم محتاج استعمال قانون است. قانون چیست؟ قانون اینجا آلت قانونیه‌ای که ذهن را اگر آن را مراعات بکنیم از خطا برحذر می‌دارد. بمیگن قانون. اسم دیگر منطقه. یعنی مراد اینجا منطقه. نیاز به قانون دارد یعنی نیاز به قانون فکر دارد. قانون یعنی منطق. پس ترتیب مذکور، این ترتیب مذکور مثلا آیا هر دو گزاره مثبت باشند، هر دو منفی نباشند، کلی باشند، جزئی نباشند. این 24 تا شکل تو قیاس هست، ساده نیست. باید اینا رو یک یک
کار کرد و رسید. رضا میگه از چه و چون، یعنی از همون جزئیاتی که منطقیون از زمان ارسطاطالیس تا حالا گفتن بهش میگن منطق سوری، اینها باید رعایت شود. در این صورت ما محتاج علم منطق هستیم، محتاج قانون هستیم. پس بدون قانون رو وقتی ابوعلی سینا به کار میبره منظورش قانون راهنمای رانندگی نیست. البته ایشون اسم کتاب پزشکیشو گذاشته قانون، اسم کتاب فلسفیشو گذاشته شفا. نمیدونیم برای چی درست برعکس گذاشته، ولی خب حالا هر چه بوده قانون اینجا یعنی منطق وقتی به کار بره. منظور قانون عرفی و حقوقی نیست. خب میگیم تموم شد الحمدلله، تفکر همین بود، ما قانون منطق رو رعایت بکنیم و به این شکلی که شما گفتین مطلب رو دنبال کنید. میگه نه خیر، دگر باره در آن چون نیز تأیید هر آینه که باشد محض تقلید. اگه تایید خدای تعالی نباشد با صرف رعایت منطقی شما به جایی نخواهید رسید. این مجمل این بیت. میگه دگر باره در آن چون نیز تأیید، اگر در این ترتیب منطقی که تو رعایت کردی اگر تأیید الهی نباشد، استعداد فطری، صفای باطن و اموری که عرفا ذکر میکنن، رعایت موازین منطقی محض تقلید خواهد بود، تقلید محض خواهد بود، به جای نخواهید رسید. یعنی فقط صرفا صورت مسئله را رعایت کردی، نوعی فرمالیسمه ولی به مطلوب نمیرسی. برای رسیدن به مطلوب شما تاییدات الهی هم لازم داری. البته در نظر داشته باشید ایشون داره توی علم معنا صحبت میکنه و الا در خارج از این افرادی هستن، دانشمندانی تو رشته‌های مختلف دارن کار میکنن، به نتایجشون هم میرسن. خب اونا تایید الهی دارن یا ندارند؟ مطابق نظر ایشون باید تایید داشته باشن که به نتیجه رسیده باشن، ولی که بعضیشون اصلا خداشناس نیستن، خداپرست نیستن. لذا در نظر بگیرید در یه حوزه خاصی داره صحبت میکنه که تایید الهی باشد. در حوزه دیگر ما مشاهده میکنیم نیازی به این امور نیست، ما به نتیجه میرسیم بدون این که نه خداوند را بشناسیم نه تحت تاییدات او قرار داشته باشیم. حالا تو بحثامون شاید به بیشتر بپردازیم. رهی دور و دراز است این رها کن، چو موسی یک نفس ترک عصا کن. یه از شعرهای خیلی قشنگشه اینجا. حالا داره میخواد تفکر فلسفی رو نقد کنه. تا اینجا شرح کرد، حدود 10 بیت تفکر فلسفی رو توضیح داد، تشریح کرد بدون که بخواد نقدش کنه. حالا میخواد یک کمی نقدش کنه. چی میگه؟ این راهی دور و دراز است. این یعنی چی؟ یعنی تفکر فلسفی، شیوه عقلانی و استدلالی راهی دور و دراز است، آن را رها کن. خیلی سخته، از قبیل اینکه تو فکر بکنی با این راه به خدا میرسی از قبیل مستحیلات است، محال است. چو موسی، مانند موسی کلیم الله، یک نفس، یک لحظه عصایت را ترک کن. خب تشبیه به کار برده، تشبیهات متعدد هم به کار برده. اینجا فی الواقع حضرت موسی در مقابل فرعون استدلال میکرد، میگفت که بیا به خدای من ایمان بیاور، رب السماوات و الارض. بعد فرعون قبول نمیکرد، میگفت که این که بر شما فرستاده شده ای بنی اسرائیل مجنون است، دیوانه است، این حرفا که میزنه جنونه. اینا من خدای شما هستم که منو میبینید، قدرت منم میبینید، من میتونم بکشم، میتونم زنده کنم. وقتی که دستور اعدام میداد بعد عفو میکرد میگفت زنده میکنم، اعدامم که معلوم، من میکشم، میمیرانم و زنده میکنم. خدای موسی که هنرانو ندارد، بنابراین این مجنونه که داره این حرفا رو میزنه. موسی دید این ببخشید حرف سرش نمیشه، نمیفهمه، چه کار کرد؟ عصای استدلال را به زمین انداخت، عصا رو به زمین انداخت. خب تبدیل به اژدها شد، ولی اینش اینجا مراد نیست. مرادش اینه که عصا استدلال فلسفی است،
در این تشبیه که داره به کار میبره. تا کنون داشت استدلال فلسفی میکرد، فرعون راه نمی آمد، عصا رو به زمین انداخت، یعنی استدلال فلسفی رو رها کرد. خب تبدیل به چی شد؟ اژدها شد. گفت که حالا دیگه قصه عوض شد. بنابراین وقتی عصا رو به زمین بیاندازی، یعنی استدلال فلسفی رو رها بکنی، تازه میروی سراغ صفای باطن، میروی سراغ عرفان. پس چون موسی یک نفس ترک عصا کن، یعنی استدلال فلسفی رو بذار کنار، بیا مثل ما عرفا راه تهذیب نفس رو در پیش بگیر و از این تفکر عرفانی استفاده کن، نه از تفکر فلسفی که تو را به هیچ جا نمیرساند. خب امیدوارم متوجه استدلال ایشون شده باشید. البته پس مراد از دلیل اینجا عصا که داریم، خب فلسفی با این عصا داره پیش میره، با عصای عقلش داره پیش میره. عصای عقل رو به زمین بیانداز، متکی به دل باشو. این میخواد بگه رهی دور و دراز است، این رها کن، استدلال فلسفی رو رها کن. چون موسی یک نفس ترک عصا کن، این عصا دستاویزت رو بذار کنار، بیا سراغ دل، بیا سراغ عرفان. اما این تمام نشده، حالا قشنگتر از این. درا در وادی ایمن زمانی، شنو انی انا الله بی گمانی. این درا بیا در وادی ایمن، یک زمانی وارد وادی ایمن، وارد وادی مبارک باشو، تا من خدا هستم را بدون هیچ گمان و تخمینی خودت بشنوی. این اقتباس از آیه 30 سوره قصصه، باز قصه حضرت موسی است. نودی من شاطئ الوادی الایمن فی البقعة المبارکه من الشجره ان یا موسی انی انا الله رب العالمین. از کرانه راست دره، در آن سرزمین پربرکت، از میان یک درخت ندا داده شد ای موسی منم خداوند پروردگار جهانیان. این آیه کتاب‌ها عرفا در موردش نوشتن. این ظهور خداونده، تجلی خداونده درباره درخت، در مورد کوه، در مورد موسی. همه اینها براشون شده عالم الهام و ذوق سلوکی و عارفانه. حالا اینجا وادی ایمن، دقیقاً از اینجا وادی الایمن تو اینجا بود، یعنی سرزمین پربرکت. انی انا الله هم عیناً از سوی خدایه بود. پس در بیا در این سرزمین مبارک یک زمان. کدوم سرزمین؟ سرزمین کشف و شهود عرفانی. از اون کویر خارزار استدلال عقلی بیار بیرون، بیا در این سرزمین مبارک عرفان و شهود قرار بگیر. نتیجهش چیه؟ تا بدون هیچ گمان و تردیدی انی انا الله رو بشنوی. خدا خودش با تو سخن خواهد گفت. اونجا تو با مفاهیم خودت سرگرم میکنی. مفهوم الواجب الوجوده. اینجا خود الله میاد با تو سخن میگه، تو میبینیش با چشم دل، با تو سخن میگه. تو فلسفه که اینا نیست. خب این کم کم داره وارد اصل بحث میشه. اینا فعلا رقیب رو حسابی تخته کرد. محقق را که از وحدت شهود است، نخستین نظره بر نور وجود است. محقق کسیه که معرفت توحید الهی را از طریق کشف و شهود تحصیل کرده باشه، یعنی عارف. محقق اینجا کسی که حق رو دنبال میکنه و در نظر شبستری عرفا محققین هستند. محقق که از وحدت را شهود میکند، یعنی توحید را شهود میکند،
یعنی از طریق شهود به وحدت میرسد، به توحید میرسد. نخستین نظره، نخستین نگاهش به نور وجود است. مفهوم وجود، نه مفهوم وجود، خود وجود. وجود موضوع فلسفه هست، موضوع عرفان هم هست. وجود خیلی مسئله بزرگیه، درکش هم کار ساده ای نیست. این از دوره ارسطو بحث وجود مطرح بود، از دوره افلاطون بوده. ارسطو تو متافیزیکش وجود رو به عنوان موضوع فلسفه گفته، تا برسیم تو فیلسوف قرن 20 هایدگر هم وجود و زمانش باز بحث وجوده. از زمان ابن عربی وجود وارد عرفان نظری شد و اون شد محور مباحث عرفانی. قبل از ابن عربی عارف قرن 6 7 هجری در غرب عالم اسلام، اسپانیای فعلی، و بزرگترین عارف تئوریک مسلمان، اگه نگیم بزرگترین عارف دنیا، یعنی مقام عرفانیش خیلی بالاست، به مسلمان ها بسنده نمیشه. بعد از اون آقای شیخ محمود شبستری هم پیرو ابن عربیه، یعنی دارم بهش اشاره میکنم، بی ربط نیست. بعد از ابن عربی که ملا صدرا که بحث رو میبره روی وجود، از ابن عربی اون بحث وحدت وجود رو مطرح میکنه. همینایی که ذکر کردیم، کثرت عین وحدت و همه چیز به اصطلاح وحدت وجود. یعنی اگه ما میگیم توی دین میگیم لا اله الا الله، عارف میگه لا وجود الا الله، هیچ موجودی جز خداوند نیست، نه جز هیچ خدایی جز خداوند نیست. یعنی بقیه وجود نما هستند. این کسرات وجود مجازی دارن، ما یک وجود حقیقی بیشتر نداریم و اون خداونده. اون وقت برای همین میگه نخستین نگاه به نور وجود بود، یعنی به وجود رو اینا میگن نور، عدم رو بهش میگن ظلمت. قبل از ابن عربی سهروردی بحث رو نور و ظلمت برد، منظورش همین وجود و عدم بود. بعد از او ابن عربی آمد، اون نور رو گفت خود وجوده. سهروردی هم خیلی اون نگفته بود، اما این به اصطلاح سیستماتیکش کرد و بعد از او دیگه در همه عرفای مسلمان، اونایی که تو بحث عرفان نظری میخوان پیش ببرن، این رو پذیرفتن. بنابراین میگه محقق کسی است که معرفت توحید الهی را از طریق شهود و کشف تحصیل کرده باشد. این اصرار اول. نخستین نگاه او به نور وجود است، یعنی میره یک راست به اصل مسئله، به جایی که به جلوه ها نگاه کنه، به مظاهر نگاه کنه، میره سراغ خود وجود که وجود هم اینجا نوره. دلی که از معرفت نور و صفا دید، ز هر چیزی که دید اول خدا دید. دلی که از معرفت، بحث دل عارف است، یعنی عارفی که مرتبه شهود ذات و صفات رسیده باشه، دلش به نور معرفت منور شده، از غیر مصفا شده، در نتیجه به هر جا رو کنم روی تو بینم. این شعر بسیار زیبای بابا طاهر عریان، همین دومی همینه، ز هر چیزی که دید اول خدا دید. یعنی از هر چیزی رو که نگاه میکنه اول خدا رو میبینه. اون میگه به هر جا رو کنم روی تو بینم، این میگه ز هر چیزی که دید اول خدا دید. نگاه به سنگ میکنه، میفهمه که این سنگ مظهر اوست، در این سنگ او را میبیند. نگاه به درخت میکند، میبینه در این، ما میگیم قدرت خداست، عارف میگه خود خدا را میبیند. به حیوان نگاه میکند، به زمین نگاه میکند، به آسمان نگاه میکند، به هر جا نگاه میکند او را میبیند. وقت اینجا هم باز عرفا کولاک کردن، میگه که ما رأیت شیئا الا و رأیت الله قبله، من هیچ چیز رو ندیدم مگر اینکه خدا رو قبل از اون شی دیدم. یه مقامه. یکی میگه الا و رأیت بعده، من هر چیز رو دیدم اول پرده رو دیدم
بعد پشت پرده رو دیدم که خدا باشه. این هم یه مقامه. یکی دیگه میگه من هیچ چیز را ندیدم مگر اینکه خدا را در آن دیدم، بهش میگن مقام فی. یکی میگه که هیچ چیز را ندیدم مگر اینکه خدا را با آن دیدم، مقام معه. 4 تا مقام شد: قبله، بعده، فیه، معه. قبل و بعد و در آن و با آن. هر کدوم اینا بگیم چطور میتونیم ما وقتی نگاه میکنیم فقط مثلا این دیوار رو میبینیم، ما چیزی رو دیگه نه پشت دیوار رو میبینیم نه سازنده دیوار رو میبینیم. اما عارف اینو که نگاه میکنه بلا فاصله یه چیزای دیگری باطن رو میبینه، یه چیز دیگری رو میبینه، خدا رو میبینه. اگه میخوای ببینی عارف شدی یا نشدی، ببین در پس این کسرات آیا اون وحدت رو میبینی یا نمیبینی. عارف شدن به مشت خواب عجیب غریب تعریف کردن نیست، اصلا به تعریف کردن نیست. کسی که آن را که خبر شد خبری باز نیامد، اون که رسید اینجور چیزا رو دید دیگه رغبت گفتن برای کسی نمیکنه. انقدر زیباست که مشغول بهش میشه. اونایی که میبینی میگویند غالبا دکاندارند، اهل کسبند، نه اهل عرفان. حالا میگه و هر چیزی که دید اول خدا دید. اول خدا دید یعنی قبله. اول این 4 تا برای شما گفتم، نه بعده، نه با آن، نه در آن، قبل از آن. هر چیزی اول خدا دید، این اول خدا رو دید و بعدش اون شی رو به عنوان مظهر خدا مشاهده کرد. میدونی چرا؟ توی فلسفه ما وقتی میخوایم خدا رو بشناسیم از معلول به علت میرسیم. حالا میاد توی مباحث بعد توضیحش میدم. توی عرفان اول خدا رو میشناسیم، دیگران رو که مظاهر او هستن به او میشناسیم. اصلا مسئله برعکسه. توی اینجا ما از جزئی به کلی میرسیم، اونجا میگه از خدا چی آشکارتر. وقتی او رو بشناسی چیزای دیگه رو میشناسی. ولی اول باید این دید بصیرت رو پیدا بکنی که او رو ببینی که بعد با او غیر او را ببینی. دو روش متفاوته. حالا همه اینا میاد اینجا. بود فکر نکو را شرط تجرید، بسانگه لمعه ای از نور تأیید. فکر نیکو شرطش مجرد شدن است. فکر نیکو یعنی فکر درست. فکر درست باید از مانع مجرد شده باشه. اینجا به نظرم با اینکه لاهیجی شارح اینجا میگه هم در فلسفه هم در منطق ما این تجرید رو لازم داریم، به نظر میاد اینجا بحث عرفانی داره میکنه. عرفا میگن که اگر این بلور قلب تو چرک باشه نور حق در او نمیتابد. این چرک مانعه. اول تخلیه بعد تحلیه. اول باید خودتو خالی کنی از غیر تا بعد زینت بشوی به حق. برای همین میگه بود فکر نکو را شرط تجرید، مجرد شدن از مانع. این شرطشه. آنگاه لمعه یعنی تابش، یعنی پرتوی از نور تأیید الهی بر قلبت میتابد. وقتی خودت را از غیر پاک کردی مورد تأیید الهی قرار میگیری. بدون پاک تهذیب تأیید الهی صورت نمیگیرد. پس بحث عرفانیه. بیت 86: هر آن کس را که ایزد راه ننمود، ز استعمال منطق هیچ نگشود. باز دوباره اینجا یک طعنه به فلاسفه میزنه. میگه هر کسی را که خداوند تأییدش نکرد و به او راه نشان نداد، با استعمال منطق گرهی نخواهد گشاد. فکر نکن چون منطق میدانی بدون تأیید الهی میتوانی گرهی بگشایی. در اله خداشناسی راست میگه. تو خداشناسی تأیید الهی میطلبد.
اینجا بحث ریاضی و فیزیک و شیمی نیست که تو خداشناس باشی یا نباشی به نتیجه میرسی. اینجا میخوای آدم بشی، میخوای او را بشناسی، میخوای خود را بشناسی. لذا اینجا صرفاً با منطق کافی نیست. این فقط فرمه، صورت است، قالب است. تو احتیاج به مرشد الهی داری. تو قصه سهروردی همش تو بحث اون فرشته غیب بود یا مرشد بود که دست تو را بگیرد ببرد. با صورت‌های منطقی این کفایت نمی‌کنه. حکیم فلسفی چون هست حیران نمی‌بیند ز اشیا جز که امکان. حکیم فلسفی، حالا هم حکیم شد هم فلسفی دیگه، معلومه دوتاش یکیه دیگه، یعنی حکیمی که فیلسوف است. البته حکیم یه معنای گسترده تری دارد، میتونه عارف هم باشد. حکیم رو ما غالباً به معنای اهل استدلال به کار میبریم، اهل عقل به کار میبریم، اما اینجا حکیم فلسفی یعنی همینا، یعنی اهل عقل، استدلالیون. چون حیران است از اشیا جز امکان را نمیبیند. خب چرا حیران است؟ چون او در شناخت حق واقعی از دیدگاه عارف سرگردانه. نهایت شناخت فلسفی مفهومی است به نام واجب الوجود. مفهوم استدلال کرده است که از معلول به علت رسیده، پس جهان را علتی لازم است. آن علت وجودش واجب و ضروری است. بیش از این که نیست. با فلسفه که نمیشود خود خدا را به دست آورد، نمیشه خدا را دید با چشم دل. حتی نهایتش میفهمیم ضرورت دارد کسی باشد، صفاتی هم دارد، ضروری است باشد، بیش از این نیست. لذا حکیم فلسفی در شناخت حق حیران و سرگردان است، چون به خود حق نرسیده. نهایتش استدلال کرده است باید باشد. او از اشیاء جز امکان را نمی‌بیند. امکان یعنی چی؟ امکان یه مفهوم فلسفیه. میگیم که وقتی الف رو با ب مقایسه میکنیم، یا الف برای ب ضرورت دارد، یا الف برای ب امتناع دارد، یا نه امتناع دارد نه ضرورت دارد، امکان دارد. حالا این خیلی فرمولیش ساده ترش میکنیم، میگیم که وجود را با الف مقایسه میکنیم. الف هر کسی، الف من، شما، خدا، همه، هر کسی. آیا وجود برای الف ضروری است؟ اگر ضرورت داشته باشد این الف نمیتواند نباشد، حتما باید باشد. ضرورتش هم از خودش برمیخیزد. این میشه ضروری الوجود یا واجب الوجود. فلاسفه اینو برای خدا به کار میبرن. میگن خدا کسی است که وجود برایش ضرورت دارد، نمیتواند نباشد، حتما باید باشد. یه وقتی این الف رو در نظر میگیریم با وجود، میگیم ممتنع است، مثل اجتماع نقیضین، هم الف ب باشد هم الف ب نباشد. میگیم این نمیتونه وجود داشته باشه، این ممتنع الوجود است. من و شما رو در نظر بگیریم، آیا وجود برای ما ضرورت دارد؟ یعنی مثلا بنده نباشم آسمان زمین میاد یا زمین آسمان میره، هیچ خبر نمیشه. 100 سال پیش من نبودم، 100 سال دیگه من نخواهم بود. نه وقتی من نبودم خبری شد، نه وقتی در آینده نباشم خبری میشه. پس بنابراین ماها ممکن الوجودیم. ما وجود نسبت به وجود و عدم علی السویه است. ما یک کسی باید موجودمان بکند. اگر اونشون تشریف نیارد ما موجود نمیشویم. علت ماست. ما ممکن الوجودیم. این امکان همینه. امکان یعنی عدم ضرورت وجود، عدم ضرورت عدم. فیلسوف از اشیا جز امکان نمیبینه. یعنی به فیلسوف بگین من کیم؟ میگه جناب عالی ممکن الوجودید. ممکن الوجود. به فقیه بگیم تو کی هستی؟ میگه آقا مکلفند. میبینید هر کسی یه عنوان براش میگذاره. میگیم خدا کی؟ اون میگه الله تعالی، میگه واجب الوجود. پس او از اشیا جز امکان چیزی نمیبیند.
کما اینکه از متکلم بپرسیم تو کی هستی؟ من کیم؟ میگه حادث. خدا چه کار است؟ میگه قدیم. اون بهش نمیگه واجب، میگه قدیم. ملاکش همیشه بودن است، نه ضروری بودن است. پس اینا تو هر علمی اینا یه اسم دارن برای خودش. حکیم فلسفی چون هست حیران، نمیبینه از اشیا جز که امکان، فقط امکان را میبینه. این ممکن الوجود بودن را میرسه. از امکان میکند اثبات واجب، از این حیران شدن در ذات واجب. فلسفی اهل استدلال از امکان اثبات واجب الوجود میکند. میگه که استدلالی که میکنن میگن برهان امکان وجود. این برهانی که فارابی داشته، ابن سینا داشته، بقیه فلاسفه هم داشتن. از ممکن الوجود میگه که اموری داریم مثل من، شما، درخت، همه جا هر چیزی که داریم میبینیم اینا ممکن الوجودن. خب حالا موجودند، ما ممکن است باشیم ولی الان هستیم. کی به ما هستی داده؟ ما که نمیتونیم به خودمون هستی بدیم. ذات نایافته را هستی بخش کی تواند که شود هستی بخش؟ من که نمیتونم به خودم وجود بدم، باید یکی دیگه بیاد به من وجود بده. میریم سراغ اون یکیه، میگیم شما ممکن الوجود هستید یا نیستید. اگه گفت ممکن الوجود هستید، میگیم پس تو هم باید یکی دیگر بیاد بهت وجود بده. سراغ سومی، سراغ چهارمی، بالاخره باید برسیم به یک کسی که وجود دیگه براش امکان نیست، وجود ضروریشه، ذاتیشه، مال خودشه، از کسی آریه نمیگیره. اون خداست، همون واجب الوجوده. این استدلال فلسفی بر وجود خداست. از امکان میکند اثبات واجب. ببین اثبات واجب الوجود متکی بر من ممکن الوجوده. خدا به اون عظمتش رو میاد با امکان ما ممکن الوجودها اثبات میکنه. از این حیران شدن در ذات واجب. از این طریقی که فلسفی رفت در ذات واجب حیران میشود. این سرگردانی رو نمیتونه انکار بکنه. چرا حیران میشه؟ برای اینکه در ذات مدلول چیزی جز از دلیل پیدا نمیکنه. این حیرانی فقط از زبان عارفانه قابل ذکره. برای اینکه او میباید یه دلیل داریم، یه مدلول داریم. برای فلسفی مدلول خداونده، دلیل این وجود امکانیه. خب کدومش بالاتره؟ مدلولش بالاتر رفته، در حالی که آن چیزی که ما را به او رسانده است این دلیل ضعیف است. برای همین حیران می شود، نمیتونه بشناسه، چون این دلیل قابلیت شناخت مدلولی به آن عظمت را ندارد. از طریق امکان آمد، امکان محدود بود. وقتی امکان محدود ما را به مدلول نامحدود میرسونه، در حد اون محدودیت خودش باقی میماند. حیران می شود، سرگردان میشه. گهی از دور دارد سیر معکوس، گهی اندر تسلسل گشت محبوس. دور و تسلسل رو فکر کنم حتی اگه منطق و فلسفه نخونده باشید باش آشنا باشید. دور یعنی توقف چیزی بر خودش، حالا یا مستقیم یا غیر مستقیم. اگه بگن الف ب است، چرا؟ چون ب الف است، یعنی دور. یعنی شما قشنگ دو تا فلش بذار، الف ب ب الف. چرا الف ب است؟ چون ب الف است. این که استدلال نشد. تسلسل چیست؟ این که شما از الف علتش ب جیم، جیم دال، همینطور بری بالا به هیچ جا نرسی، به همشون این گونه باشن. تو استدلال برهان امکان وجود که اقامه کردیم چی بود؟ گفتیم که این ممکن الوجود کسی او را ایجاد کرده است. کسی که او را ایجاد کرده است، من ممکن الوجودم. کسی که منو ایجاد کرده خودش ممکن است یا واجب است؟ اگر واجب باشد یعنی واجب الوجود باشد، خب خداوند است، استدلال تمام شده، کارش نداریم.
اما اگر گفتیم نه او هم ممکن الوجود است، پس من ممکن الوجود اول یه ممکن الوجود دومی آمده مرا ایجاد کرده است. خب اون وقت این دومی متوقف بر اولی میشه. اولی هم که عین این بود، تفاوتی نمیکرد، میشه دور. اگه بگیم نه این ممکن الوجود یه ممکن الوجود دیگه درست کرده، ممکن الوجود دوم هم سومی هم چهارمی، میشه تسلسل. شما برای این که بتوانی از امکان به واجب الوجود برسی باید دور و تسلسل رو باطل بدانی تا به خداوند برسی، به وجود خداوند برسی. این بیت اینو میگه. گهی از دور دارد سیر معکوس، گفتم الف به ب، ب به الف، میشه سیر معکوس. گاهی در تسلسل محبوس می شود، زندانی می شود، یه زنجیره از علل خودش را درش زندانی می کند تا بتونه اینا رو استدلال بکنه. چو عقلش کرد در هستی توغل، فرو پیچید پایش در تسلسل. چون عقلش در وجود فرو رفت تعمق کرد، تسلسل در پایش پیچید. یعنی به بیان دیگر این همون بیت قبلیه با یه عبارت اخرى اومده ذکرش کرده. شمایی که میخواهی با امکان به خداوند، وجود خداوند برسی، بالاخره سلسله تسلسل در عربی هم زنجیر میشه. اینجا میگه زنجیر تسلسل به پایت میپیچد، تو را زمینگیر میکند، نمیگذارد جلو بروی. و راست میگه، یعنی باید اول ابطال تسلسل بکنی تا بتوانی اثبات واجب الوجود بکنی. در حالی که راه عرفانی نه ابطال دور میخواد نه ابطال تسلسل میخواد، یه راست میرسی مستقیم خداونده. اینجا یکی یکی باید ایستگاه اول ابطال دور، ایستگاه دوم ابطال تسلسل، آخرش هم به یه مفهوم بیشتر نمیرسی، حیرانم میشی. ظهور جمله اشیا به ضد است، ولی حق را نه مانند و نه ند است. ظهور همه اشیا با ضد محقق می شود. تعرف الاشیا به ازدادها. برای اینکه روزو بشناسی میگن شب یعنی چی؟ شبو بشناسی روزو میشناسی. برای اینکه قدر بیماری رو قدر سلامت رو بدونی، بیمار که بشی تازه میفهمی سلامت یعنی چی. رضا میگه ظهور همه اشیا به ضده. راست میگه، خیلی چیزا رو ما با ضدش میشناسیم. حالا میخوای خدا رو بشناسی، ضد خدا چیه؟ خدا ضد نداره، ندم نداره، یعنی شبیه نداره، مثل نداره. کسی که نه ضد داره نه مثل داره، شناختش به شکل فلسفی ممکن نیست. ظهور همه اشیا به ضد است، ولی حق تعالی را نه مانند، لیس کمثله شیء، و نه ند است. ند یعنی چی؟ ند یعنی همتا، شبیه، شریکی ندارد، مثلی ندارد، نظیری ندارد. و وقتی ندارد چجوری من بشناسمش؟ آقای فلسفی چجوری میخوای بشناسی؟ الان سرشون داد میزنه. چه نبود ذات حق را ضد و همتا، ندانم تا چگونی دانی او را، تا چگونی دانی او را. چون ذات حق ضد و همتا ندارد، که تو مثل بیت قبلی گفت، ندانم تا چگونه دانی او را. من نمیدانم تو چگونه او را میشناسی. آقای فلسفی، خدایی که نه ضد دارد نه ند دارد نه شبیه دارد، چگونه او را میشناسی؟ خب معلومه که نمیشناسی. پس اقرار کن که حیرانم، اقرار کن که سرگردانم. ندارد ممکن از واجب نمونه، چگونه داندش آخر چگونه. حالا ولش هم نمیکنه فلسفی رو، میگه که ممکن نمونه ای از واجب ندارد، چگونه او را فلسفی میشناسد. آخر چگونه؟ من نمیفهمم. شیخ محمود شبستری من نمیفهمم. تو یه فلسفه به من بگو، تو چطور خدایی که ضد و ند ندارد میتوانی تشخیص بدهی از طریق فلسفی پیش بروی؟ در عرفان خدا با غیر خدا هیچ مشابهتی ندارد، برای که او وجود حقیقی است، غیر او هیچی نیست. پس چه مشابهتی؟ برای این که میگه که ندارد ممکن از واجب نمونه. حالا اگه فیلسوف بیچاره اینجا باشه میگه چی؟ میگه بابا اینا دوتاش در وجود مشترکن. او ممکن الوجوده، این واجب الوجوده. میگه ساکت،
وجود اون وجودش مجازیه، این وجودش حقیقی، دو تا هیچ وجه اشتراکی ندارن. لذا حالا منم که ذهنم یه ذره فلسفیه، وقتی اینا رو میخونم میگم کجا آقا هیچ نمونه نداره، اینا وجود داره. جوابش این میشه این وجودی که مشترک میپنداری اشتراک بین حقیقی و مجازیه، هیچ اشتراک حقیقی نیست. این امری ظاهر، اون مظهره، اینا مظهر وجودن، اون منبع وجوده. برای همین شما باید این رو بپذیرید که هیچ وجه اشتراکی ندارن. منتها نگاه فلسفیه، نه نگاه عرفانی. چگونه داندش، چگونه خدا را میشناسد؟ به من بگویید چگونه. زهی نادان که او خورشید تابان، به نور شمع جوید در بیابان. از زیباترین اشعار امروزه. میگه چقدر باید نادان باشی که تو خورشید تابان وجوده مطلق، خداوند، با نور شمع در بیابان میجویی. چرا گفته بیابان؟ برای که بیابان مسطح، هیچی نیست، هیچ مانعی در کار نیست. روز روشن، خورشید داره میتابه، حالا میگن کو خورشید؟ این شمع رو روشن، بگی صبر کن شمع رو روشن کنم من ببینم خورشید کجاست. این ممکن الوجود تو مثل شمع میمونه، اون واجب الوجودت هم مثل خورشید میمونه. تو با خورشید شمع رو میبینی، نه برعکس. تو شمع روشن کردی که خورشید تابان رو ببینی. ماشاءالله به این صفاحت. دقیقا نگاه فلسفی عرفانی همینا. زهی نادان که او خورشید تابان، به نور شمع جوید در بیابان. حالا اینجا وارد تمثیل میشه. اینجا تو اون نسخه‌ای که شما دارید نوشته تمثیل. این تمثیل مثل کتابای قدیمی، مثل شعر. این همچه حالتی. خب قبلیش تمثیل نبود، اونا هم تمثیل بود، اینم تمثیله. اگر خورشید بر یک حال بودی، شعاع او به یک منوال بودی. چند نقطه، این شعر بعدیش هم هست، تموم نمیشه. اگر خورشید بر یک حال بود، شعاع او آفتاب به یک منوال بود. لطفاً برگردید به طبیعیات قدیم. اونجا قرار خورشید دور زمین به چرخه. دقت بکنید، همه استدلالایی که میخوایم بکنیم بر اساس اینه که خورشید بر یک حال نیست، خورشید میچرخد. خورشید بر یک منوال نیست. زمین ثابت است در قدیمیات، طبیعیات قدیم، خورشید دورش میچرخه. حالا من اینجا برای خودم نوشتم اگر نسبت زمین و خورشید بر یک منوال بود که مشکل ایجاد نشود، دیگه همش درست میشه. ولی که توی استدلال ایشون خورشید متحرکه. اگر خورشید بر یک حال بود، شعاعش بر یک منوال بود، ندانستی کسی کین پرتو اوست، نبودی هیچ فرق از مغز تا پوست. این جواب شرط بیت قبله. اگر خورشید بر یک حال بودی، هیچ کس نمیدانست که این پرتو اوست، چون همیشه یکسان بود. شب و روزی نبود، بهار و تابستانی نبود، زمستانی در کار نبود. اون وقت فکر میکردن که این نور ذاتی خود ماست، از جایی نیامده. کسی نمیدانست که روشنایی این عالم متکی به خورشید است. میپنداشتند عالم به خودی خود روشن است. ولی وقتی شب میشه، روز میشه، تابستون میشه، زمستون میشه، کم و زیاد میشه نور، میفهمن که این نور مال خود این عالم نیست. اگر بود نباید شب میشد، اگر بود نباید زمستان میشد. نبودی هیچ فرق از مغز تا پوست. مغز یعنی اصل، اینجا این آفتاب. پوست یعنی فرع، یعنی عالم. در این صورت هیچ فرقی از مغز تا پوست نبود، یعنی فرقی بین آفتاب و عالم باقی نمیموند. میپنداشتند که این عالم به ذات روشن و آفتابی است، نه بالغیر، پس خورشید. جهان جمله فروغ نور حق دان، حق اندر وی ز پیدایی است پنهان. اینم شعر قشنگی است. جهان را جملگی
روشن به نور حق تعالی بدان. حق به دلیل پیدایی در او پنهان است. یعنی چی؟ یعنی جهان از حیث ظلم، از حیث ذات فروغ خداونده، مظهر نور خداونده. الله و نور السماوات و الارض، جهانم همین سماوات و ارضه، اینها همه روشن به نور اوست. گاهی وقتا ما دو جور پنهانی داریم، یعنی دو جور نمیبینیم. یک وقت از حیث خفا است، یک وقت از حیث ظهور است. شب نمیبینیم، نور مخفی است. اگر راست خیره به خورشیدم بشویم، اون رو نمیبینیم. خورشید از حیث ظهور در وقت خیره شدن به او از ما پنهان می شود. پنهان بودن خدا از ما از فرط ظهور است، نه از فرط خفا. حق اندر وی ز پیدایی است پنهان، از حیث از فرط پیدا بودن او را نمی بینی. جهان پر از خداست. مثل ماهی که در آب ازش بپرسی آب کجاست، نمیداند. آب از فرط فراوانی ناپیداست. تو جنگل بپرسیم درخت کو، جنگل کجاست، نوعا از فرط ظهورش ما نمیبینیم. اینم میگه حق در جهان از فرط پیدایی پنهان است. چون نور حق ندارد نقل و تحویل، نیابد ذات او تغییر و تبدیل. یادت خورشید قرار شد حرکت بکنه تا این امور رو بفهمیم. نور حق نقل و تحویل ندارد. متوالیاً به تجلی شهودی در مرایای ممکنه، در من و شمایی که ممکن هست متجلی میشه. ذات خداوند فیاض علی الاطلاقه، هیچ وقت فیضش منقطع نمیشه، قطع نمیشه، ادامه دارد. در ذات او تغییر و تبدیلی راه ندارد. بنابراین نور الهی و تجلیش نامتناهی است، از ازل تا ابد بوده است. حالا اینجا اینو مقدمه چیده، اینو باور داریم، ما مشکلی نداریم باش که خدا ثابت است، ازلی است، ابدی است، ظهورش تجلیش دائمی است. یک کسی ممکنه بپندارد اگه تجلی خدا دائمی است، پس میباید این عالم هم ازلی و ابدی باشد. چرا؟ چون اون تجلی اون خدای ازلی و ابدی است. شعر بعدی اینو میگه: تو پنداری جهان خود هست دائم، به ذات خویشتن پیوسته قائم. تو میپنداری، گمان میکنی جهان هستی دائم دارد. چرا؟ چون تجلی لاینقطع ذات خداوند است. میپنداری که جهان به ذات خود قائم است، در حالی که جهان به ذات خود قائم نیست. جهان وابسته به غیر است، ممکن الوجود است. ما متکلمین جهان رو بحثشون از قدیم و حادث که ذکر میکنن، تنها قدیم خداونده و غیر خداوند رو حادث میدونن. ایشون همین که بر سیاق متکلمین پیش رفته. فلاسفه دو جور قدیم رو قائل هستن، یکی قدیم زمانی، یکی قدیم ذاتی. قدیم زمانی یعنی اون که اول ندارد، مثل خود زمان اول ندارد، مثل ماده، مثل حرکت. شما هر زمانی بخوای برای زمان فرض بکنی توی دوری و تسلسله. چه زمانی است که در آن زمان نباشد؟ چه زمانی است که در آن حرکت نباشد؟ برای همین فلاسفه ماده اولیه، حرکت و زمان رو قدیم میدونن، اما نه قدیم ذاتی. قدیم ذاتی یعنی واجب الوجود، او فقط خداست، اما میتونه قدیم زمانی باشه. ایشون اینجا به شیوه متکلمانه پیش رفته و
لذا داره ذکر میکنه که میپندارن جهان دائمی است. دائمی منظورش میپندارند قدیم ذاتی است. اگه قدیم زمانی منظورش باشه فلاسفه مناقشه میکنن، میگن اتفاقا ما قدیم زمانی میدونیم، هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. حالا این بحث جزئیه، کمی ریزه‌کاری داره، به این کار نداریم. کسی کو عقل دوراندیش دارد بسی سرگشتگی در پیش دارد. دوراندیش اینجا چیز خوبی نیست. دوراندیش امر منفیه. یعنی عقل اینجا مراد قوه عاقله هست، مرادم عقل نظری هست. یعنی کسی که در برای رسیدن به مجهولات عقلی میباید مقدمات متعدد بچیند و لذا از حق دور است. تا به حق برسد میباید کلی مقدمه بچیند. لذا میگه کسی که عقل دوراندیش دارد، دور است، مقدمه بسیار میباید بذارد، بسی سرگشتگی در پیش دارد. این چنین فردی بارها گفت سرگشته است، حیرانه، نمیرسه. آخرش گفتم به مفهوم میرسه، به خود خدا نمیرسه. ز دوراندیشی عقل فضولی یکی شد فلسفی دیگر حلولی. حالا اینجا یه تاریخچه افکار برای شما میگه. از دوراندیشی یعنی اندیشه دور از حقیقت. میخوای بذاری قشنگ معنا بذاری، دوراندیشی یعنی کسی که از حقیقت دور است، خیلی سخت به حقیقت میرسد. از دوراندیشی عقل بلفضول، عقل فضولی، عقل فلسفی که نمیتونه به حق برسه، یکی شد فلسفی، یکی راه فلاسفه رو در پیش گرفت، یکی راه حلولیون رو در پیش گرفت. حالا فلاسفه چی میگن؟ فلاسفه همونا بودن که میگفتن ما میگیم هر ممکنی علت میخواهد، ممکن الوجود بدون واجب الوجود نمیتونه باشه، وگرنه دور پیش میاد یا تسلسل پیش میاد که توضیحش داد، که میشه فلاسفه. گروه دوم حلولی هستن. حلولی ها کیا هستن؟ میگن که قائل به حلول حق به ذات و صفات در انسان کامل هستن. 3 تا حلولی رو اینجا معرفی میکنه برای شما. دسته اول نصارا، اینها قائل همون اینکارنیشن که اینجا فراوون مثل نقل و روات به کار میبرن. اینها قائلند که حق تعالی که اونا بهش میگن خدای پدر، در خدای پسر حلول کرده است. لذا این خداست. برای اینها خدای مجسم است که هم بدن دارد، هم دیوینیتی دارد، هم قداست دارد. یک دسته منحرفی هم در مسلمان‌ها که الحمدلله منقرض شدن، اونها هم میپنداشتن به نام نصیریه. اینها هم همین حرفا رو در مورد علی ابن ابی طالب میزدن. میپنداشتند خدا در علی حلول کرده است، علی اللهی. اینا عیسی اللهی هستن، مسیح اللهی هستن، اینا علی اللهی بودن. حالا هرچه بود اونها تموم شدن. دسته سوم هم جهله صوفیه. اونا که معتقدن قطبشون خدا درش حلول کرده، خدا در قطب صوفیه، مرشدان صوفیه حلول کرده است. اینها هم چی هستن؟ حلولی هستن. میگه که ببین وقتی که شما اشکال داشته باشید، وقتی که از اون دوراندیشی عقل فضولی داشته باشی، یا میشی فلسفی یا میشی حلولی، یکی از اینها. و ما عارف نه فلسفی هستیم نه حلولی هستیم. حالا نمیگه جهله صوفی هم اینجا بودن، از این حرفا زده بودن. بیت 128 تای دیگه داریم. خرد را نیست تا به نور آن روی، برو از بهر او چشمی دگر جوی. عقل را تا به دیدن نور او ندارد. نور خداوند را با استدلال عقلی نمیتوانی بیابی. آقای فیلسوف، برو از بهر او خداوند چشم دیگری پیدا کن. این چشم خرد و عقل نیست، این چشم دل است. دو چشم فلسفی چون بود احول، ز وحدت دیدن حق شد معطل. انصافا هم معناش قشنگه، هم قشنگ بیانش کرده. احول یعنی لوچ، یعنی کسی که یکی رو دوتا میبینه. خب فیلسوف به هر جا رو کند روی او بیند. فیلسوف وحدت بینه. عارف وحدت بینه، هر جا نگاه بکند او را میبیند، یکی میبیند. فیلسوف
نگاه که میکند یک را دو میبیند. چجوری؟ میگه واجب ممکن، میگه تغایر بین واجب الوجود و ممکن الوجودها. آقا تو احولی، تو لوچی، این یکی بیشتر نیست. وقتی میره پیش چشم پزشک دستشو میچرخونه میگه یکی و دو تاست میاره نزدیک. اگه تو دوتا میگه خب وضعت خراب، باید یه عینک خاصی بزنیم چون لوچ شدیم. حالا فیلسوف به نظر ایشون لوچه به خاطر چی؟ به خاطر که یکی وحدت حقیقی رو دوتا میبینه، تغایر واجب و ممکن. ز وحدت دیدن حق شد معطل. دیدن برای واحد دیدن حق معطل میشه، نمیبینه. حالا مؤدبانش میگه نمیبینه، حالا بدتر میشه. ز نابینایی آمد رأی تشبیه، ز یک چشمی است ادراکات تنزیه. حالا دو طایفه دیگه، مشبهه و منزهه، قائلان به تشبیه و قائلان به تنزیه رو اگه کلام خونده باشید اونجا اینا مطرح میشه. مشبهه قائل بودن به جسمانیت حق تعالی، یعنی خدا رو تشبیه میکردن. حالا همین میگیم انسانوار و اینها، دست داره، پا داره، بدن داره، همینجوری مثل ما. ید الله میگه تو قرآن هم نوشته دست داره دیگه. وقتی میگه جاء ربک یعنی خدا اومد، میگه چجوری اومد؟ میگه همونجوری که من از منبر میام پایین اومد. یعنی دقیقاً همچه آدمایی بودن و فکر نکنید داره. واقعا افرادی مشبهه داشتیم همچو تصوراتی میکردن. میگه منشأ آراء مشبهه اینها نابینایی از حق است. پس اینا اصلا چشم دلشون کوره. کسی که خدا رو جسمانی میبینه و تشبیه میکنه این دیگه اصلا نابیناست. این حالا باز اون احول بود، یکی کلا نابینا. اما اونها که قالب تنزیهن چی؟ تنزیه ها کیا هستن؟ تنزیه میاد میگه خدا، ذات خدا منزه است از جسمانی بودن، منزه است از انسانوار بودن. لذا تنزیه میگه اینها هم یک چشمی هم. یکیش رو گفت احول، اون یکی رو دوتا میبینه، یکیش کوره فقط با یه چشم میبینه. پس عارف میگه عارف ذوالعینین است، دو چشم داره، هم تشبیه هم تنزیه. منتها نه تشبیه به معنای جسمانی، به معنای دیگری. یعنی حق از تمام تعینات منزه است، در عین حال تعینات مظهر حق هستند. این چه تشبیه؟ اگه مظهریت رو به این معنا میگه با دو چشم میبیند، یعنی از تشبیه جسمانی تشبیهش رو میگیره، جسمانیتش رو میذاره کنار، میگه این تعینات، این کسرات مظاهر حق تعالی هستند و خدا هم منزه است از همه این کسرات، واحد حقیقی است، اینا فقط مظهر او هستند. لذا این میشه دو چشم. با این توضیحی که دادم تو بیت نیامد. تناسخ زان سبب کفر است و باطل، که آن از تنگ چشمی گشت حاصل. تناسخ احتمالاً شنیدید، به خصوص تو مذاهب هندی و مانند اینها، هنوزم توی دنیای جدید وجود داره. تناسخ قول بدیل معاده، یعنی کسی که قائل به تناسخ است میگه پاداش و عقاب در همین دنیا اتفاق میافتد، دنیای دیگری به نام آخرت نیست. و میپندارند روح مثل سرنشین کشتی است. امروز توی این کشتیه، فردا میره تو اون کشتی دیگر. من امروز عمرم که سر رسید، روحم از این بدن وارد روح دیگر، بدن دیگری می شود. اون بدن میتونه بهتر از بدن فعلی باشه، میتونه پستر از بدن فعلی باشه، میتونه سنگ باشه، میتونه نبات باشه، میتونه حیوان باشه. اینها قائل به این. لذا میگن که این فرد در حالت پاداشش اینه که بره توی یک مثلا بدن خوبی قرار بگیره، عقابش اینه بره توی بدن بدی قرار بگیره. این میشه تناسخ. دیگه تناسخ از آن سبب کفر و باطل است که از تنگ چشمی حاصل شده است. یادت باشه احول داشتیم، یک چشمی داشتیم، نابینا داشتیم، تنگ چشمی، همش رفته سراغ چشم. میگه که این اصلا حرف باطلی است. تناسخ به لحاظ فلسفی غلط است. مگر نسبت روح و بدن مثل نسبت مسافر و هتله که از اینجا بریم توی این یا بیایم بیرون. این اصلا یک نسبت دیگری هست. برای همین میگه از تنگ چشمی هست، یعنی ندیدن، درست ندیدنه، غلط دیدن است.
چو اکمه بی نصیب از هر کمال است، کسی کو را طریق اعتزال است. بیت 106 110 تا داریم. میگه اکمه یعنی کور مادرزاد، هم یکی دیگه 5 6 تا شد. چشم پزشکا باید بیان اینا رو بذارن کنار. اکمه یعنی کسی که اصلا چشمش مثل که جای گودی چشم تو صورتش نیست، از اول کور بوده، میشه اکمه. میگه معتزلیان اکمهند، کور مادرزادند. اشاعره و عرفا با معتزله خیلی مخالفن. چرا؟ چون اینها عقلگراترین مسلمانان بودن و با عقل خودشون استدلال هایی میکردن. تو همه کلاس ها من وقتی برخورد میکنم معتزله، اینقدر این مسلمانان اهل سنت معتزله رو بد براشون نمایش دادن که یک چیزی مثل این هم ایشون نوشته، شارح همین لاهیجی اینجا نوشته منتسب به اسلام. معتزله رو منتسب به اسلام دانسته و نه لزوما مسلمان. میگه اینا از هر کمالی بی نصیب هستن، کسی کو را طریق اعتزال است. بدترین قول معتزله به نظر این عرفا این نکته است که معتزله قائلند خدا با چشم سر دیدنی نیست، نه در دنیا نه در آخرت، در حالی که حنابله، اشاعره، ماتریدی، بقیه مسلمانان اهل سنت میگن در بهشت وجوه یومئذ ناظره، خدا رو با چشم سر خواهیم دید. اینا از میگه اصلا از همه چیز اینها غافل هستن که منکر دیدن خدا هستن. نه معتزله و نه شیعه منکر رؤیت بصری خدا هستند، اما با دل میتوانند خدا را ببینند، نه با چشم سر. لذا اینجا لاهیجی در شرح این بیت توضیح مفصلی داده، بقیه نکات ذکر کرده که معتزله اینو میگن، ما بحثای کلامی به جای خود رفته رو این مسئله و اتفاقا مسئله حرف درستی زدن معتزله و اشکالیشون وارد نیست. به هر حال اینها رو اکمه دانسته میشه باش موافق نبود. رمد دارد دو چشم اهل ظاهر، که از ظاهر نبیند جز مظاهر. رمد مثل ورم چشمه که باعث میشه چشم دیدنی نتونه درست ببینه. حالا معادل امروزشو نمیدونم، با تعداد چشم پزشک ببینیم بپرسیم، به هر حال دیدن درست از توش در نمیاد. اینها اهل ظاهر یعنی علمای قشری، یعنی فقها که فقط قشر رو میبینن، ظاهر رو میبینن. میگه اینها هم دو چشمشون رمد داره، درست نمیبینن، تنها مظاهر رو میبینن. از مظاهر هم درک نمیکنن که اینا مظهرند، یعنی باید برن سراغ حق تعالی که پشت و باطن آن است. از ظاهر به باطن نمیرسن، ظاهر بین هستن، اسمشون هم همراهشون. کلامی کو ندارد ذوق توحید، به تاریکی در است از غیم تقلید. نخون کلامی کو ندارد، کلامی یعنی متکلم که ذوق توحید ندارد، ذوق توحید عرفانی ندارد، در تاریکی مستغرق است از ابر تقلید. غیم یعنی ابر، یعنی این مقلده. متکلم کسی است که استدلال عقلی و نقلی میکند برای دفاع از گزاره‌های دینی. میگه این فرد مقلد است، در مقایسه با عرفان حرف درستی میزند. این ذوق توحید رو ندارد، توحید عرفانی ندارد. در او هرچان بگفتند از کم و بیش، نشانی دادند از دیده خیش. دو بیت آخر این مثل نتیجه بحث امروز ماست. همه این حرف هایی که اینها گفتند از معتزلی و اهل ظاهر و صوفی و ببخشید صوفی نه، فیلسوف و حلولی و منهای صوفی، اینا کم و بیش نشانی دادند از دیده خیش. هیچ کدوم غلط نگفتند، کامل نگفتند. انصاف میده. در او هرچان بگفتند از کم و بیش، نشانی دادند از دیده خیش. از دیده خودشان نشانی دادند. ناقص گفتند، کامل نگفتند، اما غلط نگفتند. یه گوشه مثل اون فیله یه بخشش رو دیدن، همش رو ندیدن. و آخرین بیت، منزه ذاتش از چند و چه و چون، تعالی شأنه اما یقولون. ذات او منزه است از چند و چه و چون. چند یعنی کمیت،
چه یعنی ماهیت، چون کیفیت، یعنی از کمیت و ماهیت و کیفیت ذاتش مبراست. ذات او از آنچه میگویند بالاتر است. سوره 43 آیه 43 سوره اسراء. سبحانه و تعالی اما یقولون علوا کبیرا. 3 کلمش آورده اینجا. تعالی دارد، سبحانه و تعالی اما یقولون، شأنه اما یقولون، از آنچه میگویند، از آنچه که حلولی و فیلسوف و معتزلی و ظاهری و دیگران میگویند، شأن خداوند اجل و بالاتر است. خب این بیت 110 از حوصله و تحمل شما هم سپاس گذارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.